فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و ادب خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. باز هم نمونه های متعددی از اذکار و دعاها، ستایش ها و نیایش های صبح و شام رو با هم داریم دور میکنیم. نمونه هایی از اذکاری که زمزمه کردن و تداعی کردن معانی و مفاهیم اونها صبح و شام از حیثیت و از جایگاه ارزشمندی برخوردار است. هر کدوم از اینها فضائلی داره و هر کدوم از اینها مفاهیمی رو داره. مفاهیمش به ما نیازهای حقیقی ما و خطرهای جدی در زندگی ما رو یاد آور میشه و فضائل اون اجر و پاداش و نتایجی رو در بر داره که با زمزمه کردن و پایبند موندن به این اذکار و دعاها و به این ستایش ها و نیایش ها موجب بهره‌مند شدن و برخوردار شدن از اون اجر و پاداش میشه. در زندگی روزمره انسان یکی از مهمترین مشکلاتی که پیش روی خودش داره این هست که عملکرد و رفتاری که انجام میده رو، نتایجش رو هراسان هست که چه نتیجه‌ای میخواد دستش بیاد. خیلی موارد هست که کار رو انسان انجام میده، در انتظار نتیجه هست و در ارتباط با نتیجه اضطراب و استرس داره. یه دانش آموز در نظر بگیرید جلسه امتحان میره، امتحانشو میده، قبل از امتحان استرس داشته، بعد از امتحان هم استرس داره تا زمانی که نتیجه امتحان بیاد بیرون. ما در زندگی روزمره خودمون در موارد خاصی این استرس ما دست میده، ولی عموما این استرس رو نداریم. واقعیت این هست که باید همیشه این رو داشته باشیم. چطوری؟ حس احتیاط روزمره در زندگی انسان به این معنا هست که من هر موقع در هر لحظه‌ای، در هر حرکتی، در هر فعالیتی این حس رو داشته باشم که چه نتیجه‌ای رو به دست خواهم آورد، یا این رغبت و شوق رو داشته باشم که نتیجه خوبی رو به دست بیارم. هر حرکت، هر فعالیتی ما در زندگی بالاخره باید نتایجی رو در بر داشته باشه. میتونه مثبت باشه، میتونه منفی باشه. ما عموما صحبتی رو میکنیم، فکر نتیجهش نیستیم. کار رو انجام میدیم به صورت عادت. حتی عبادات ما هم شده عادت. و اینو بگم که حتی از کاری که ما الان در ارتباط با اون داره سخن میگیم شاید خیلی موقع عادت هست. ذکر رو میگیم، به زبان میاریم بدون اینکه متوجه بشیم که چه معنا و چه مفهومی رو داره. در نتیجه در ارتباط با پیامد یا در ارتباط با نتیجه اون فعل هم هیچ گونه تصور یا تفکری رو نداریم. واقعیت اینجاست که انسان باید همیشه
یک نوع استرس نامحسوس رو در ارتباط با هر موضوعی داشته باشه تا فعال باشه، نه استرسی که منفی که فقط انسان رو از کار باز بداره، استرسی که موجب بشه که انسان کار بکنه و در کار خودش دقت عمل داشته باشه، فعال باشه و فعالیت خودش رو سعی بکنه مطابق با اصول و ضوابطی باشه که پروردگار یکتا از اون راضی هست. گفتم چون ما به صورت عادت خیلی از فعالیت ها رو انجام میدیم، این حس در ما ضعیف هست، مگر در موارد معینی که به طور اختصاصی یا ویژه عمل کردی رو انجام میدیم. مصاحبه‌ای برای امتحانی داریم، نمیدونم برای گزینشی داریم، یا امتحانی دانش آموزی داره، یا به همین صورت یک کار خاص و ویژه‌ای رو میخوایم انجام بدیم یا انجام دادیم، در نتیجه نوعی استرس رو براش در دل داریم، ولی عموماً این حس رو نداریم که در هر زمینه این احتیاط رو باید ما داشته باشیم، نه احتیاط بازدارنده و مریض کننده، احتیاطی که در واقع یک مراقبت دائم و ثابت رو در ما پدید میاره. شما در نظر بگیرید یه انسانی که در محیط یه بیمارستان کار و فعالیت میکنه، درش چیزایی رو شما میبینید که در یک انسانی که در یک محیط عمومی هست اون احساس وجود نداره. یه پرستار رو میبینید که هر چند دقیقه یه با دستشو با مواد ضد عفونی کننده ضد عفونی میکنه، چون حسش در ارتباط با میکروب ها و بیماری ها در درون بیمارستان یه حس قوی هست و کمال احتیاط رو انجام میده. باید ما بدونیم که در حقیقت همونطوری که در محیط یک بیمارستان انواع مختلف میکروب ها وجود داره و حس قوی باید در انسانی که در اون محیط وجود داشته باشه تا اینکه در امان بمونه از آسیب این میکروب ها، در زندگی روزمره هم این حس باید در ما وجود داشته باشه تا اینکه در امان بمونیم از پیامدهای و اشتباهات روزمره خودمون رو نجات بدیم. یکی دیگر از دعاهایی که باز این موضوع رو در بر داره، این حس رو در ما پدید میاره، دعایی هست که باز به این صورت رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما آموزش دادن. اللهم انی اسألک العفو والعافیه. پروردگارا من از تو گذشت رو میخوام و عافیت رو میخوام. اللهم انی اسألک العفو والعافیه. عفو از چه چیزی؟ نتیجه اعمال. هر عملی نتیجه ای داره. وقتی که خداوند متعال درگذره از خطاها به طور طبیعی عقابی نیست در آخرت، و عافیت به همین صورت نتیجه سوئی نیست. عافیت در دنیا هست و حساب کتاب در آخرت هست. عفوی که آخرت رو اثر سوء این عمل کرد رو در آخرت از نامه اعمال حذف کنه، و عافیتی که در دنیا این اثر رو بذاره. واقعیت اینه که انسان‌ها معصوم نیستن، جائز الخطا هستن. پیامبر صلی الله علیه و آله می‌فرمایند که کل بنی آدم خطاؤون و خیر الخطائین التوابون. تمام بنی آدم دچار خطا میشن و بهترین خطا کننده ها توبه کننده ها هستن. کاملا مشابه با همون پرستاری است که هر چند دقیقه‌ای میبینی دستشو میشوره. یعنی این که میکروب وجود داره، دستش آلوده میشه، ولی باید اونو بشوره و این آلودگی رو از بین ببره.
حس زندگی ما در 24 ساعت اینو ما میگه که به طور طبیعی دچار خطا میشیم، خواسته و ناخواسته، چه با نگاه خودمون، چه با گفتار خودمون، چه با اراده و نیت خودمون و چه با عملکرد خودمون. علاجش چی هست؟ اللهم اینی اسألک العفو والعافیة. عفو والعافیة. گفتیم که عافیت نتیجه دنیوی سوء هست و عفو نتیجه اخروی سوء هست، حذف نتیجه اخروی. فی الدنیا و الآخره، در دنیا و آخرت، یعنی در دنیا عافیت باشه و در آخرت عفو تو باشه. اللهم اینی اسألک العفو والعافیة. این بحث زمانی است. در چه زمینه هایی، در چه عرصه هایی خطاها صورت میگیره، اشتباهات، لغزش ها نیاز به جبران داره، نیاز به عفو و عافیت داره. فی دینی و دنیای. در دین هم انسان لغزش میکنه، در وظایف شرعی هم انسان به خطا میره و عفو و عافیت رو میخواد. و در امور دنیا هم خطا هست، اشتباه هست، نتیجه خطا خود به خود ظاهر میشه. الله متعالی که دنیا رو آفریده، برای این دنیا نظامی رو گذاشته، اون قادر هست که خطاهای دنیوی ما رو هم جبران کنه و خطاهای اخروی ما رو، دینی ما رو هم عفو و عافیت رو براش نصیب بکنه. و اهلی و مالی، و در ارتباط با اهل من و در ارتباط با مال من. عفو و عافیت رو در مال منم بیار و در اهل من هم بیار، در دین من هم بیار و در دنیای من هم بیار. فتنه و آزمایش در دین من هم واقع نشه، مؤاخذه در دین نشه، در دنیا هم نشم، در اهلم نشم، در مالم نشم. اگر مؤاخذه بشم در مال، خوب به طور طبیعی آزمایش سختی است. در اهل آزمایش سختی است. در دین بدترین آزمایش است که انسان در ارتباط با مسائل دینی به فتنه بیفته، به آزمایش بیفته، نعوذ بالله به ضعف دین و عدم تدین مبتلا بشه. بله، این هم یک بلای الهی هست. فبما نقضهم میثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسیه. چون عهد الهی رو اونا نقض کردن، مورد رانده شدن از رحمت الهی قرار گرفتن. لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسیه، و قلبهاشون رو سخت کردیم. قساوت قلب یکی از بلاها هست، بلای دینی هست و دنیا، که انسان دلی داشته باشه سخت، در گناهان هم سخت، نسبت بندگان هم سخت، بلا هست. در نتیجه از الله متعال میخوایم که پروردگار ما رو بیامرز، عفو کن و به ما عافیت بده. عاقبت بد و نهایت بد رو در دنیا و آخرت از ما دور نگه بدار. گفتیم که طبیعی هست، خطاها در زندگی طبیعی هست، ولی جبران این خطاها باید صورت بگیره. همونطوری که یک
کارمند بیمارستان هر لحظه‌ای باید دستاشو ضد عفونی کنه. اللهم استر عوراتی، پروردگارا آبروی ما رو بپوشون، حیثیت و آبروی ما، ضعف‌های ما هر جا ظاهر شد یعنی آبروی ما رفت، خطاهای ما هر جا آشکار شد یعنی آبروی ما رفت، لغزش‌های ما هر جا ظاهر شد یعنی آبروی ما رفت، حیثیت ما رفت. عورت در زبان عربی یا در اصطلاح شرعی فقط به بخشی از اندام بدن انسان اطلاق نمیشه که باید پوشیده بشه. تمام اون چیزی که باید پوشیده بمونه و ضعف انسان رو در بر داره بهش میگن عورت. یه بخشش رو ما خودمون الله متعال به ما این عقل و خرد رو داده که بپوشونیم و مثل حیوان راه نریم، ولی خیلی ها متاسفانه عقل خرد الهی رو به کار نمیگیرن و اون رو نمیپوشونن و بخشی دیگر رو الله متعال میپوشونه. چقدر خطا میکنیم پوشیده، چقدر در دنیا پشت درهای بسته خیانت میشه، الله متعال پوشیده. چقدر ظلم میشه، الله متعال پوشیده. چقدر فسق و فجور صورت میگیره، الله متعال میپوشونه. ستار العیوب هست. چقدر نیتها در درون قلب انسانها شکل میگیره، جوانه میزنه، الله متعال همه رو میپوشونه. ولی وای به روزی که این آشکار بشه در قیامت. الله متعال عفو و عافیت رو میخوایم که اینها رو آشکار نکنه. این اموری که حیثیت و آبروی ما رو در بر داره رو آشکار نکنه. اللهم استر عوراتی و آمن روعاتی، و خوف و ترس من رو امنیت بده و احفظنی من بین یدیه و من خلفی، و برای ایجاد امنیت من رو از پیش رو و از پشت رو من رو حفظ کن، و عن یمینی و عن شمالی، و از سمت راست من و از سمت چپ من، و من فوقی و از بالای سر من، و اعوذ بک ان اغتال من تحتی، و به تو پناهی برم که ناخواسته و ناگاه از زیر پا سقوط کنم و ناخواسته و نادانسته در ورطه هلاکت در عملکرد زندگی بیفتم. الله متعال همه ما رو حفظ بکنه و همه ما رو پناه بده و همه ما رو عفو و عافیت عطا بکنه. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.